سلام برابر، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از من سیلانم. امروز براتون یه سری ویدیوهای جالب و جذاب و ترسناک آوردم که به صورت انیمیشنی روایت میشه. پس با هم دیگه بیاین این ویدیو جذاب رو ببینیم و اگه این ویدیو رو دوست داری و دوست داری از کانال خودت حمایت بکنی، حتما ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن و یه کامنت خوشگلم برام بذار. مرسی که حمایت میکنی. بریم بدون معطلی سراغ ویدیو. لیتس گو. ویدیو امروزمون از چنل سو دارک هستش. میخوایم امروز یکی از ویدیوهاشون رو با هم ببینیم. خب برای بچه بریم با هم دیگه ویدیو اول رو ببینیم. تایتلش نوشته دوست پسر روانی. بریم که داشته باشیم. حتی همین الانم وقتی به اون موقع فکر میکنم تنم میلرزه. هنوزم دارم سعی میکنم فراموشش کنم، چون وقتی فکرم درگیرش میشه هیچ کاری نمیتونم انجام بدم. ولی چون میخوام براتون تعریفش کنم مجبورم واسه آخرین بار دوباره اون روزهای جهنمی رو مرور کنم. 6 سال پیش بود که با مردی به نام کامرون آشنا شدم. اولش فکر کردم آدم خوبیه، گل فروشی داشت و همیشه برام گل می آورد. اما وقتی فهمیدم چرا اینقدر به گل علاقه داره که دیگه خیلی دیر شده بود. با هم دیگه وارد رابطه شدیم و هر بار قرار میذاشتیم به هم یه دسته گل میداد. همیشه بهترین گل‌ها رو بهم میداد. گل‌های زیبا که با وسواس انتخاب شده بودند. یه بار وقتی یه دسته گل بهم داد، چند تا از گل‌ها رو در آورد و شکوندشون. با گیجی ازش پرسیدم از همینجا معلومه سادیسمیه. انتخاب شده بودند. یه بار وقتی یه دسته گل بهم داد، چند تا از گل‌ها رو در آورد و شکوندشون. با گیجی ازش پرسیدم چرا؟ گفت خوشگل نیستن. وقتی چیزای زشت میبینم عصبانی میشم. حالت صورتش یهو ترسناک شد. از تغییر ناگهانیش ترسیدم و خشکم زد. بعد نگام کرد و گفت چرا؟ تو که خوشگلی، نه ترس رو نمیشکنم. وقتی اینو گفت شونمو گرفت. دستش خیلی زیاد قوی بود. یادم اومد که هر وقت بچه‌ها این علائم سادیسمی بودن فکر کنم مواظب باشید با کیا میرین تو رابطه. بچه‌ها خیلی مهمه که شما با کی تو رابطه برید. تو گفت چرا؟ تو که خوشگلی، نه ترس رو نمیشکنم. وقتی اینو گفت یا اینو بخور. نمیتونستم نگم، ببخشید. از الان بگم بچه‌ها که این ویدیو مثبتی دست لطفاً هندزفری بذارید. ببخشید یکم دیر گفتم. شونمو گرفت. دستش خیلی زیاد قوی بود. یادم اومد که هر وقت مشتری تو مغازش نبود دمبل میزد و تمرین میکرد. ناگهان ازش ترسیدم. وقتی ترس تو صورتمو دید آروم در گوشم گفت تنها کاری که باید بکنی اینه که خوشگل بمونی یا خراب. آروم در گوشم گفت بیا اینو بخور. ببخشید بچه‌ها بریم ببینیم. عذرخواهی می‌کنم. کرد. ناگهان ازش ترسیدم. وقتی ترس تو صورتمو دید آروم در گوشم گفت تنها کاری که باید بکنی اینه که خوشگل بمونی یا خراب نشی. پس لطفاً لبخند بزن. با این صورت اخمود خیلی زشت میشی. بعد با مهربونی لبخند زد و یه بطری آب بهم داد. پوستت به آب نیاز داره، پس لطفاً آب بخور. اونجا بود که فهمیدم طرف سایکوپته. تنم مرمور شد و تصمیم گرفتم که فوری رابطمو باهاش کات کنم. قبل از قرار بعدیمون به 2 تا از دوستام یعنی آدام و جاناتان زنگ زدم و گفتم از دور حواسشون بهم باشه و اگه اتفاقی افتاد کمکم کنن. براشون شرایط رو توضیح دادم و قبول کردن. تو ماشینشون نزدیک خونه کامرون منتظر موندن. آماده بودن که من یه ندا بدم تا وارد عمل بشن. رسیدم در خونه کامرون و زنگ در رو زدم. بهم گفت بیا داخل، ولی من گفتم نمیام. اومد و در رو با گیجی باز کرد و ازم پرسید چیزی شده؟ اونجا بود که بهش گفتم باید با هم کات کنیم. یه لحظه تعجب کرد و 5 ثانیه‌ای تو سکوت وایساد. بعد پشماش ریخت. با لبخند تلخی گفت وقتی اینو میگی قیافت خیلی زشت و چندش میشه. آروم دستش آورد و گردنمو گرفت. چنگش به طرز باور نکردنی قوی بود. تو گل خوشگلی بودی، چرا یه دفعه‌ای عوض شدی؟ من که بهت گفته بودم دلم نمیخواد گردن تو بشکنم. دستشو یکم شل کرد و یواش گفت بهت یه شانس آخر میدم. واقعا دلت میخواد با هم کات کنی یا دوباره گل من میشی؟ با صدای لرزون باز گفتم که باید کات کنیم. ناگهان فریاد زد میکشمت! با 2 تا دستش سرمو گرفته بود و نفس میزد. انگار واقعا آماده بود که گردنمو بشکنه. با تمام توانم بلند جیغ کشیدم و همون موقع آدم و جاناتان صدای جیغمو شنیدن. دویدن سمتم و کامرون رو انداختن زمین و مهارش کردن و به پلیس زنگ زدن. کامرون دستگیر شد و بعداً فهمیدم که این کارو با دوست دخترای قبلیش هم کرده بوده. گردن یکی از دوست دختراشو شکونده بود ولی خوشبختانه زنده مونده بود. اما کامرون چون بچه پولدار بود به دختر کلی پول داده بود تا ازش شکایت نکنه. اما این بار با من طرف شده بود و منم انداختمش زندان. 5 سال بعدش خبر وحشتناکتری به دستم رسید. یکی از فکر کنم زندان آزاد شده و الان مثل اینکه خود سراغت عزیزم.
چیزی نیست. درست. اما این بار با من طرف شده بود و منم انداختمش زندان. 5 سال بعدش خبر وحشتناکتری به دستم رسید. یکی از دوستای کامرون بهم زنگ زد و گفت کامرون وقتی که از زندان آزاد شده یه زن دیگر رو کشته و به حبس ابد محکوم شده بود. ظاهراً یه دوست دختر جدید پیدا کرده بوده. یه روز با هم دعواشون میشه و اونم گردن دختره رو شکونده. بعد از اون به دوستش زنگ زده و با گریه گفته من یکو رو شکوندم. وقتی پلیس ها رسیدن دیدن جسد اون زن تو وان پر از آبه و گردنش کاملا شکسته شده. کامرون داشت رو سرش آب میریخت و موهاشو نوازش میکرد. وقتی اون داستانو شنیدم انقدر شوکه شدم که یه مدت رفتم پیش روان درمان. هنوزم موندم که اگه اون روز آدم و جاناتان نبودن چه بلایی سرم میآورد. هیچی، تو هم جان به جان آفرین تسلیم میکردی عزیزم و در دنیای پس از مرگ به سر میبردی الان. خب بچه‌ها نظرتون رو بگین. ویدیو اولمون رو دیدین، حالا بریم سراغ ویدیو دوممون با تایتل چند تا مرد من رو دزدیده. اول بعد دستشون رو باسنشه، بریم ببینیم چی خبره. اسم من توشیکوست و 32 سال دارم. ها؟ اسم چیه؟ تاشیکوست؟ چی گفت حاجی؟ من توشیکوست و 32 سال دارم. ولی این اتفاق وقتی 19 سالم بود افتاد. تاشیکو. دختر لاغر و اسمش تاشیکوه بچه‌ها، تاشیکوست نیست، تاشیکوه. خوش‌اندامی بودم و با اینکه خودم نامزد داشتم ولی همه پسرا منو میخواستن. بگذریم. 1 سال بعد پسرا بعضیاشون حول تشریف دارن، شما زیادی خودتو بالا ندار. برگشتم ژاپن دیدن مامان و بابام. البته خبر نداشتن دارم میام و قرار بود سورپرایز بشن. چون بلیط گیر نمیومد نامزدم تام هم قرار شد با پرواز بعدی بیاد و اینجوری مامان بابام سورپرایز در سورپرایز بشن. خلاصه وقتی رسیدم تصمیم گرفتم از فرودگاه تا خونه مامانینا رو پیاده برم. همینجوری که میرفتم تامم زنگ زد و گفت که داره سوار هواپیما میشه. به محض اینکه تماسمون قطع شد یه ماشین مشکی اومد کنارم. 3 تا پسر توش نشسته بودن. یکیشون شیشه رو داد پایین و گفت میخوای بیای پارتی؟ گفتم نه مرسی، ولی همینجور با ماشین دنبالم می اومدن. تصمیم گرفتم بدوم ولی چون پاشنه بلند پوشیده بودم نمیتونستم سری باشم. ماشینشون رو جلوم نگه داشتن و بعد کشوندنم داخل. هیچ کاری ازم بر نمی اومد چون من فقط یه دختر 160 سانتی ام و اونا هم هر کدومشون لااقل 185 بودن. از هوش رفتم و وقتی بیدار شدم دیدم توی یه جای زندان مانندم و صدای جیغ و داد دخترای دیگه می اومد. یه صدای شپلق شپلقم می اومد و گفتم احتمالاً قرار شپلق شپلق. و وقتی بیدار شدم دیدم توی یه جای زندان مانندم و صدای جیغ و داد دخترای دیگه می اومد. یه صدای شپلق شپلقم می اومد و گفتم احتمالاً قرار منو هم بزنن. بعد گوشیم زنگ خورد. تام بود. اون موقع 21 سالش بود و خیلی هم هیکلی بود. فوری لوکیشنمو فرستادم اما یه مرد اومد و گوشیمو گرفت. همونجا نشستم و زدم زیر گریه. بعد 2 تا مرد درو باز کردن و منو بردن پیش یه مرد که رو صندلی نشسته بود. بعد منو انداختن رو پاش. عمو جانیه؟ نمیدونستم میخواد چی کار کنه تا اینکه بچه‌ها عمو جانی. بله شپلق. دستمو زدم زیر گریه. بعد 2 تا مرد درو باز کردن و منو بردن پیش یه مرد که رو صندلی نشسته بود. بعد منو انداختن رو پاش. نمیدونستم میخواد چی کار کنه تا اینکه دستشو برد بالا و همینجور محکم میزد تو باسنم. بهش گفتم تو رو خدا بس کن، ولی بدتر محکمتر زدم. حدود 1 ساعت بعد دست از کاراش برداشت و منو برگردوندن تو اون زندان. یکیشون آستینمو زد بالا. ازش پرسیدم چی کار داری میکنی؟ بعد اون 2 تای دیگه منو گرفتن و مرد سریع یه چیزی بهم تزریق کرد. چند ثانیه بیشتر طول نکشید که حس کردم بدنم بی‌حس شده. اصلا نمیتونستم هیچ کاری کنم. بعد صدای شلیک‌های تفنگ اومد و دیدم یه مرد داره میاد سمتم. تام بود. سری منو از اونجا برد بیرون و سوار ماشینش کرد. ولی به پلیس زنگ نزدیم چون اگه میفهمیدن دوست پسرم بهشون شلیک کرده اون وقت خودمونم تو دردسر میافتادیم. الان 32 سالمه و واقعا از نامزدم که الان همسرمه ممنونم. اگه قرار نبود بیاد و مامان بابامو سورپرایز کنه خدا میدونه چه بلایی سرم میومد. وای. تو همین ایران هم بعضی اوقات اتفاق میافته. بچه‌ها خیلی مراقب خودتون باشین، به خصوص تو این دوران بعد، تو این دوران بیپولی، تو این دورانی که زندگی سخت شده خیلی این کار دارن میکنن. خیلی حواستون به خودتون باشه. بریم سراغ ویدیو بعدی، ویدیو سوممون. نظرتون رو راجع به ویدیو قبلی حتما تو کامنت ها بنویسید. ویدیو سوممون با تایتل موجود کنار چادر. حدود 20 سال پیش با دوستم کریستین رفتیم کمپینگ. اون موقع هر دومون حدود 21 سالمون بود. قرار بود تو اعماق جنگل چادر بزنیم و با ماشین کریستین رفتیم اونجا. نزدیکای شب رسیدیم و مشغول ماهیگیری و کباب کردنش شدیم. بعدش هم گرفتیم خوابیدیم. ولی من نصف شب پا شدم چون دستشویی داشتم. زیپو باز کردم و رفتم.
نور ماه فضا رو روشن کرده بود. رفتم زیر یه درخت و خودم رو خالی کردم. داشتم زیپ راحتی ما پسراست دیگه، راحت سرپا میشاشیم. ببخشید بعضی این قابلیت رو ندارین شما دختر رو خواهی میکنم. ولی من نصف شب پا شدم چون دستشویی داشتم. زیپ رو باز کردم و رفتم بیرون. نور ماه فضا رو روشن کرده بود. رفتم زیر یه درخت و خودم رو خالی کردم. داشتم زیپمو میکشیدم بالا و دور و برمو نگاه میکردم که دیدم یه چیز خیلی گنده داره تو جنگل حرکت میکنه. یه لحظه فکر کردم خرسه و از ترس فریز شدم. شاشمن ولی شدم. وقتی چشمام به تاریکی عادت کرد، قیافش برام واضح‌تر شد. شبیه انسان بود، ولی خیلی خیلی بزرگ بود. آروم اومد سمت من و من تونستم تو نور ماه ببینمش. قیافش دیگه معلوم شده بود. حداقل 2 برابر من بود و یه صورت خیلی گنده زاویه دار داشت. عین آدمای نخستین تنش پوشیده از پشم بود و هیچ لباسی نداشت. جدا از همه اینا یه صدای عجیبی از خودش در می آورد که به عمرم نشنیده بودم. صدای خیلی تیزی بود. انگار داشت روی تارای صوتیش سوهان می‌کشید. هر وقت اون صدا رو در می آورد تمام تنم مورمور می‌شد. صورتش قشنگ شبیه صورت آدمیزاد بود. و با اینکه به خاطر پشمالی بودنش نمیشد درست دیدش، ولی به نظر می اومد داره میخنده. تو دستش یه تخت سنگ گنده بود. خیلی خیلی بزرگ بود. اندازه یه توپ بسکتبال. هر کدوم از این سنگا رو با اگه اشتباه نکنم یا پا گنده است یا یه چیزی شبیه همین. یه دستش گرفته بود. انقدر راحت گرفته بود که انگار پر بلند کرده بود و اصلا براش کاری نداشت. آروم اومد نزدیکم. ازش پرسیدم تو کی هستی و چی میخوای؟ ولی انگار حرفمو نمیفهمید. داشت زیر لب یه چیزی میگفت ولی شبیه زبون آدمیزاد نبود. وحشت به معنای واقعی وجودمو گرفته بود و دلم آشوب بود. به محض اینکه باهاش چشم تو چشم شدم، تنم فلج شد. قبل از اینکه بتونم کاری کنم ترس به تک تک سلولام افتاد و وقت کافی داشتم که بدم تو چادر، ولی بدنم تکون نمیخورد. فکر کنم اون لحظه به طور غریزی فهمیده بودم که دیگه هیچ کاری ازم بر نمیاد. توانایی جسمیش چندین برابر من بود. پس حتی اگه فرار میکردم اون 2 ثانیه‌ای منو میگرفت و میدونستم که اگه فرار کنم ممکنه بیشتر تحریک بشه. پس واقعا کاری ازم بر نمیومد. دیگه کاملا هم نزدیکم شده بود. با کنجکاوی بهم دست زد و گوشت روی بازومو لمس کرد. بعد با دستش سنگو محکم فشار داد روی شکمم. انگار میخواست بدونه چی تو شکمم دارم. با تمام قدرتم دستشو دادم عقب ولی اصلا تکون نمیخورد. انگار مجسمه بود. کریستین همچنان بی‌خبر از همه جا تو چادر خواب بود. اون لحظه به خودم فکر کردم که حتی اگه این هیولا منو بخورم دلم نمیخواد بلای سر کریستین بیاد. من آدم ترسویی نبودم، ولی خب در برابر اون چیز غول‌پیکر عین یه پسر بچه بودم. اصلا حس نمی‌کردم که یه آدم جلوم وایساده. بیشتر انگار یه خرس یا یه شیر درنده جلوم بود. همش ازش میپرسیدم چی میخوای ولی جوابی نمیداد. کمی بعد اخم کرد و دورم چرخید. هنوز اون تخت سنگا تو دستش بود. یه لحظه هم نتونستم ازش چشم بردارم چون میترسیدم با اون سنگا بزنتم. البته بارها و بارها هم تو سرم تصور کردم که به محض اینکه نگاهشو ازم برداشت یهو بهش حمله کنم، ولی خب از اونورم میدونستم که هر چی بهش مشت بزنم از جاش تکونم نمیخوره. خیلی بزرگ و قوی بود. یه بار دیگه دورم چرخید و بعد آروم ازم دور شد و بالاخره انگار علاقه‌شو به من از دست داد. سرم بد جوری داشت گیج میرفت. یادم از شدت ترس نمیتونستم درست نفس بکشم. ناگهان با سرعت باور نکردنی دوید تو جنگل و محو شد. مهارت حرکتیش چندین برابر یه انسان عادی بود. واقعا سری دوید که حتی نتونستم درست ببینمش. رفتم تو چادر کریستین و بیدارش کردم و بهش گفتم چی شده، اما انگار باور نمیکرد. ولی وقتی اون بوی عجیب ازم شنید و دید که غرق عرق شدم، فهمید که واقعا یه اتفاقی افتاده. فوری بساطمون رو جمع کردیم و راه افتادیم. هنوز نمیدونم اون آدم یا جونوری که دیدم چی بوده. از من اصلا چی میخواسته؟ یعنی میخواست منو بخوره؟ همه سوالام تا حالا بی جواب مونده و بعد از اون دیگه من هیچ وقت به کمپینگ نرفتم. منم بودم جات نمیرفتم. خب بچه داستان سومم دیدیم، حالا با هم دیگه بریم داستان 4 رو ببینیم. اگه نظری دارین راجع به داستان قبلی یا خاطره ای دارین از همچین چیزی واسهتون پیش اومده حتما تو کامنت ها بنویسید. خوشحال میشم برم بخونم کامنت ها رو. اگه تو هر کدوم این ویدیوها خاطره یادتون اومد که شبیه هم حتی خاطره ای داشتین تو کامنت ها بنویسید. من میخوام یه ویدیو بسازم و از کامنتاتون استفاده میکنم و به صورت داستانی اون رو توی ویدیو خواهم خوند. یه لایک هم بزن پا ویدیو اگه تا حالا نزدی، خیلی عشقی. بریم سراغ ادامه ویدیو. داستان 4 با تایتل پیرمرد مزاحم. وقتی که 11 سال داشتم اتفاق افتاد. یه روز عادی بود و طبق معمول سگمو برده بودم پیاده روی. 10 دقیقه‌ای بود که داشتم میگردوندمش و گفتم دیگه بهتره برگردم خونه. وقتی داشتم نزدیک خونمون میشدم متوجه یه پیرمرد شدم که داشت چمدون به دست میرفت تو خونه همسایه. اما خب چون همسایه‌مون با مامانم دوست بود گفتم احتمالاً باباشه یا فامیلشونه یا اصلا به من چه. روز بعد که داشتم میرفتم مدرسه دیدم پیرمرده داره از خرید برمیگرده چون چند تا کیسه خرید تو دستش بود. دلم یه جوری شد و حس بدی بهش کردم. آخه قیافش یکم ترسناک بود. وقتی داشتم از کنارش رد می‌شدم نگاهش رو خودم حس کردم. یه عینک ته استکانی داشت و زیر چشماش گود افتاده بود.
البته من برنگشتم بهش نگاه کنم، ولی همچنان سنگینی نگاهش رو خودم حس می‌کردم تا اینکه دیگه رفتم تو حیاطمون و از دیدش خارج شدم. اون روز حدود 3:30 رسیدم خونه. داشتم تکالیفمو انجام میدادم و مشق می‌نوشتم که مامانم صدام زد. فوری از پله‌ها رفتم پایین و به سمت در نگاه کردم. چشمام گرد شده بود. دلم ریخت پایین. پیرمرد تو خونمون بود با همون عینک ته استکانی، چشمایی که زیرش گود افتاده و لباس‌های کثیف و حاجی معلومه که واسه دختر بچه نقشه داره. خیلی حواستون به دختر بچه‌ها باشه، حتی به بچه‌هاتون باشه. خیلی دور زمونه بدی شده. پدر مادرها باید خیلی مواظب باشن. خیلی باید مواظب باشن. کهنه. بعد دیدم تو دست راستش یه کیف خیلی خوشگل گرفته. مامانم گفت به خاطر اینکه باهاش خیلی مهربون بودی برات یه کیف خریده. ولی تا اونجایی که خبر داشتم من حتی باهاش حرفم نزده بودم. آروم با یه لبخند زورکی رفتم پیشش تا کیفو بگیرم. وقتی داشتم کیفو از دستش میگرفتم یه لبخند عجیب غریب رو صورتش نشست. سری گفتم مرسی و از پله‌ها رفتم بالا. تا رفتم تو اتاقم بازش کردم تا ببینم کیف خوشگل جدیدم چقدر جا داره. ولی بعدش چیزی دیدم که شوکه شدم. تو دلم خالی شد. دیدم عکسای خودمه که از بیرون پنجره خونمون گرفته شده بود. تو آشپزخونه، تو اتاقم، تو پذیرایی و حتی وقتی بیرون راه میرفتم. بعد دیدم پشت هر کدوم از عکس‌ها یه چیزی نوشته بود. تنم یخ کرد. اگه به کسی چیزی بگی میکشمت. با ترس تمام عکس‌ها رو انداختم رو زمین و از پنجره‌ام نگاه کردم تا ببینم رفته یا نه. بلند اسم مامانمو جیغ زدم و وقتی وحشت تو صدامو دید از پله‌ها دوید بالا. تا رسید تو اتاقم چشمش به عکسای من افتاد و نوشته پشتشو هم دید. گوشیشو در آورد و محکم بغلم کرد. بعد به پلیس زنگ زد و بهشون راجع به عکس‌ها و نوشته پشتشون گفت. بهترین کارو کرد. بهترین کارو کرد. بچه اگه همچین اتفاقایی واسهتون میفته حتما به خانواده‌تون خبر بدین. حتما نکنین این اشتباها که نگین. حتما بگین. حتما برین در جریان بذارین تا خانواده‌تون براتون بتونه کاری انجام بده. حتی اگه یک کودک شاید این ویدیو رو ببینه، شاید حتی یه دونه‌شون هم این ویدیو رو ببینن بخوان از این ویدیو درس بگیرن، حتما برید بگید به خانواده‌تون. اگه کسی بهتون دست درازی میکنه یا میخواد حرکتی میزنه که فکر میکنید به نظرتون خیلی بده، حتما برید بگید. اشتباه نکنید که نگید. اون آدم سوء استفاده میکنه و بدتر از اون پیاده میکنه سرتون. بریم ادامه‌شو ببینیم. اتاق چشمش به عکسای من افتاد و نوشته پشتشو هم دید. گوشیشو در آورد و محکم بغلم کرد. بعد به پلیس زنگ زد و بهشون راجع به عکس‌ها و نوشته پشتشون گفت. پلیس‌ها 10 دقیقه بعد رسیدن و منم تو اون مدت یکم آرومتر شدم. وقتی پلیس‌ها داشتن با مامانم حرف می‌زدن یه چیزای کمی شنیدم. فهمیدم پیرمرده می‌خواسته نصف شبی منو بدزده، ببره داخل خونش، بهم تجاوز کنه و بعد بکشتم. یعنی نقشه‌اشو تو دفتر خاطراتش نوشته بوده. واقعا خوشحالم که الان افتاده تو زندان و جون سالم به در بردم. اما اگه اون عکس‌ها رو به من نمیداد و یا من جرئت نمی‌کردم به مامانم بگم، چی میشد؟ همون چیزی که گفته میشد. بچه‌ها این حقیقت این داستانا واقعی ان. پدر مادر باید مواظب بچه‌هاتون باشین. خیلی مواظب بچه‌هاتون باشین. دور زمونه بدی شده. هیچ کی بهش رحم نمیکنه. خب بچه‌ها نظرتون راجع به داستان قبلم بنویسید. بریم با هم داستان چهارم ببینیم. نظرتون در مورد داستان قبلی هم بگید. حتما تو کامنت ها بنویسید. بریم سراغ داستان چهارم با تایتل جن جاده‌ای. متاسفانه یا شایدم باید بگم خوشبختانه داستانم کوتاهه. حدود 4 سال پیش بود. واسه حفظ امنیت و حریم شخصی مکان دقیقشو اینجا نمیگم. ولی در این حد میگم که تو شمال لوئیزیانا اتفاق افتاد. من کل عمرمو اینجا زندگی کردم. شاید بپرسید که قبلا هم همچین چیزی رو تجربه کردی؟ آره، وقتی بچه بودم تو خونه بابام تو تگزاس. ولی اون داستان باشه واسه بعد. بگذاریم. توی مجتمع آپارتمانی زندگی میکردم که نیم ساعتی تا کارم فاصله داشت. اون موقع‌ها شیفت شب کار میکردم. بعد کارم تو اون جاده که تقریبا همیشه خلوت بود رانندگی میکردم تا برسم خونه. 10 دقیقه رانندگی میکردم و بعدش میرسیدم به یه منطقه کوچیک روستایی. ماجرای من همینجا اتفاق افتاد. ساعت احتمالاً 11 یا 12 شب بود. آخه همیشه همین ساعت از شرکت میزدم بیرون. همینجور رانندگی میکردم و به موزیک یا شایدم پادکست گوش میدادم. یادم نمیاد کدومش. حسابی خسته و کوفته بودم. همینجور آواز میخوندم و رانندگی میکردم که یه چیزی سمت راست جاده دیدم. تو کانال آب کنار جاده بود. فقط واسه چند ثانیه دیدمش. ولی به خدا راست میگم. بسم الله. یه موجود سفید رنگ گچ و تقریبا 2 متر یا بیشتر از تو کانال آب خزید بیرون. اونم 4 دست و پا، یعنی شکمش رو زمین بود. من فقط واسه یه لحظه دیدمش. گاهی فکر میکنم 6 تا دست و پا داشت، گاهی هم 4 تا. آخه من تمام حواسمو داده بودم به جاده و توقع دیدن همچین چیزی رو نداشتم. تنم با دیدنش مرمور شد. یادمه وقتی از کنارش رد شدم هم داشت رو زمین میخزید.
انگار از تو کانال در اومده بود و داشت میرفت سمت حیاط خونه‌ای که داشتم از کنارش میگذشتم. دست و پاهاش لاغر و دراز بودن و مثل عنکبوت تند حرکت میکرد. سریع از کنارش رد شدم ولی فکرم درگیرش شد. با خودم میگفتم چی دیدم؟ مونده بودم چیزی که دیدم واقعیه یا فقط به خاطر خستگیم دچار توهم شدم. به هر حال انقدر احمق نبودم که دور بزنم و چک کنم ببینم چی بوده. کل مسیر برگشتن به خونه رو همین چه عجب. آخه بعضیا تو فیلم ترسناکا برمیگردن ببینن چی بوده، بدبخت میکنن خودشونو اگه دیده باشین. این یکی عقلشو داشت برنگشت ببینه چه خبره. به هر حال انقدر احمق نبودم که دور بزنم و چک کنم ببینم چی بوده. کل مسیر برگشتن به خونه رو همینجور به خودم دلداری میدادم و میگفتم حتما سایه سنگ و بوته‌های کنار کانال بوده. حتی تا چند روز سعی می‌کردم که دوباره همون سایه‌هایی که مثلا نور ماشینم درست کرده بود و ببینم. ولی هیچ وقت همچین سایه‌ای مثل اون شب ندیدم و نتونستم خودم رو گول بزنم. حتی سرعتمو کم کردم و با ترس کانال آبو نگاه کردم ولی هیچی. چند روز بعدش از همکاران پرسیدم که همچین چیزی تو مسیرتون ندیدین؟ اما بدتر سر به سرم گذاشتن. مسخره. حاجی هیچ وقت کسی باور نمیکنه. هیچ وقت. من نمیدونم چه موردی داره. تا آقا میای میگی آقا من فلان چیو دیدم. آقا واقعی دیدی یا باور نمیکنه. انقدر دیگه دروغ شنیدن، انقدر دیگه چرت و پرت گفتن بهشون، یارو باور نمیکنه تو همچین چیزی دیدی. یا هم که بعضیا باورشون میشه یه جوری برخورد میکنن که تو بیشتر نترسی. این چی میگم دیگه اینجوری. ولی واسه خود من خیلی پیش اومده بچه‌ها. اصلا خاطراتی دارم که نگو نپرس. دوست داشتین واسهتون حتما تعریف میکنم. تو کامنت ها بنویسید یه ویدیو میسازم خاطرهامونو، هم واسه شما هم واسه خودم توی اون ویدیوها میگم. سرعتمو کم کردم و با ترس کانال آبو نگاه کردم ولی هیچی. چند روز بعدش از همکاران پرسیدم که همچین چیزی تو مسیرتون ندیدین؟ اما بدتر سر به سرم گذاشتن. مسخرم کردن و میگفتن بتمنم تو راهت دیدی؟ من دیگه هر کاری کردم و موجودو ندیدم ولی راستش خوشحالم. اینجوری میتونم به خودم بقبولونم که اینا همش الکیه و چیزی نبوده جز خیالاتم. با این وجود ته دلم یه چیز دیگه میگه. بعداً رفتم اینترنت و شخم زدم و فهمیدم چیزی که دیدم غول بیابانی بوده. حتی رفتم تو گروه‌هایی که در مورد این جور موجودات حرف میزنن هم عضو شدم. به چند نفر راجع به این موضوع گفتم ولی اکثرشون حرفمو جدی نگرفتن. راستشو بخواید هنوزم امیدوارم که سایه سنگ و بوته ها بوده باشه. ولی هیچ وقت نمیتونم 100% مطمئن باشم. تو رو خدا اگه واقعی هستی یه کاری کن دیگه هیچ وقت نبینمت. بهشون میگن کلیچر. خب به اینجور موجودا میگن کلیچر. وقت توی جنگل به خصوص توی بیابونا خیلی ممکنه ببینیدشون. خیلی امکان داره همچین موجودایی باشن. ولی قدرتی دارن که خودشون رو بتونن مخفی بکنن. شما قادر نیستید ببینیدشون. خیلی موجودات ما داریم حتی زیر آبم هستن، حتی روی خشکی که هنوز پیداشون هم نکردیم ببینید چی هست. خب رفقا مرسی که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. خیلی عشقید. اگه دوست دارید واسهتون بازم ویدیو بسازم و آپلود بکنم حتما ویدیو رو لایک بکنید، کانال رو ساب بکنید و تو کامنت ها نظرتون رو راجع به این ویدیوها بذارید. اگه خاطره ای دارید مشابه این ویدیوها بود و یا حتی مربوط به این ویدیوها بود یا خاطره ای دارین از خودتون حتما واسم تو کامنت ها بنویسید. من حتما کامنت ها رو میخونم و حتما هم تو ویدیو بعدی از خاطره شما استفاده میکنم و خواهم خوند. خیلی عشقید. خیلی دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید. تا یه ویدیوی دیگه. بای بای. چرا بحث میکنی برای چی؟ گن زدی تو همه چی باید حق بدی که زده چی؟